اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. استغفر الله ربي وأتوب إليه. استغفر الله ربي وأتوب إليه. استغفر الله ربي وأتوب إليه. دست رو بیار بالا. الهی العفو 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 التوبة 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 المغفرة المغفرة المغفرة. علی ابن بصیر میگه اومدم خدمت امام صادق. این روایت در کافی مرحوم کلینی است. خدا رحمت کنه مرحوم کلینی رو. در کافی یه بابی دارد 35 تا روایت دعاهای مهم رو اونجا آورده. اسمش هم اینه باب و دعوات المجزات، دعاهای کوتاه برای خیر دنیا و آخرت. علی ابن بصیر میگه من رفتم خدمت امام صادق، گفتم آقا یه دعایی به من یاد بده خیر دنیا و آخرت توش باشه و من آمرزیده بشم. آقا فرمود این دعا رو بخون. این دعا همون فراز 22 دعای جوشنه. منم میخوانم، شما من زمزمه کنید. سند روایت صحیح، روایت در کافی مرحوم کلینی است از قول علی ابن بصیر که میگد امام به من یاد داد، فرمود برای آمرزش گناه و خیر دنیا و آخرت این دعا رو بخون. بسم الله الرحمن الرحیم. یا من اظهر الجمیل و ستر القبیح ولم یهتک الستر عنی. یا کریم العفو یا حسن التجاوز یا واسع المغفرة یا باسط الیدین بالرحمة یا صاحب کل نجوا و یا منتهى کل شکوا یا کریم الصفع یا عظیم المن یا مبتدع کل نعمت قبل استحقاقها یا رباه یا سیداه یا مولیاه یا قایتاه. صل علی محمد و آل محمد و اسألک الله تجعلني في النار یا رب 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 یا ستار العیوب یا ستار العیوب یا ستار یا ستار یا غفار الذنوب یا غفار الذنوب یا غفار. گرفتارا بگن یا غیاث المستغیثین یا غیاث المستغیثین یا غیاث. حالا این قرآن ها رو مقابل این صورت ها باز کنید.
به آیات نورانی قرآن نگاه کنید. نگاه به قرآن عبادت، وحی کلام خداست. بریم در پناه قرآن. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. اللهم انی اسألک بکتابک المنزل و ما فیه و فیه اسمک الاکبر و اسماک الحسنی و ما یخاف و یرجا ان تجعلنی من اتقائک من النار. حالا حاجاتتون رو مد نظر بیارید، گرفتارا رو، مظلومان عالم رو، ظهور آقامون امام زمان رو، همه رو دعا کن. اللهم صل علی محمد و آل محمد. این قرآن ها رو سر بگذارید. قرآن جاش روی سره، قرآن بالاتر از همه است. و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین. اللهم بحق هذا القرآن و بحق من ارسلته به و بحق كل مؤمن مدحته فيه و بحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك من. 10 مرتبه بك يا الله، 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 بك يا الله. خدایا به این نام زیبات که از اسامی اعظم قسمت میدیم، الصائم ما رو ببخش و بیامرز. 10 مرتبه به محمد، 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 به محمد صلی الله علیه و آله و سلم. به آبروی رسول الله حضرتش رو شفیع ما قرار بده. خدا رو به امیر المؤمنین قسم میدیم، به علی، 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 به علی علیه السلام. به اول مظلوم عالم قسمت میدم، مظلومان عالم رو یاری بفرما. به فاطمه، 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 به فاطمه علیها السلام. به آبروی زهرای مرضیه قسمت میدم، حیا و عفاف و حجاب به جامعه ما، به زنان و مردان ما عنایت بفرما. بالحسن، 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 بالحسن،
بالحسن علیه السلام. حسن خلق، حسن رفتار، حسن نیت، حسن ظن به همه ما عنایت بفرما. خدا رو به ابی عبدالله قسم میدیم، بالحسین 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 علیه السلام. دنیا زیارت و آخرت شفاعتش به ما نصیب بفرما. به علی ابن الحسین، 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 به علی ابن الحسین علیهم السلام. به سید الساجدین قسمت میدیم همه ما رو اهل عبادت، نماز، مخصوصا دخترها و پسرها و جوانامون رو اهل نماز و عبادت و بندگی قرار بده. به محمد ابن علی، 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 به محمد ابن علی علیهم السلام. به آبروی امام باقر علم و تفکر و تعقل و اندیشه و فهم و درک به هممون عنایت بفرما. خدا رو به امام صادق قسم میدیم، به جعفر ابن محمد، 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 به جعفر ابن محمد علیهم السلام. به آبروی امام صادق قسمت میدم، علما، مراجع، دانشمندان، اساتید، ذوی الحقوق، رهبر عظیم الشأن، خدایا به آبروی امام صادق محافظت بفرما. بریم در خانه پدر فاطمه معصوم موسی بن جعفر علیه السلام. به موسی بن جعفر، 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 به موسی بن جعفر علیهم السلام. به آبروی امام کاظم زندانیان بیگناه در سراسر عالم، زندانیانی که دچار مسائل مالیان، سالهاست تو زندانن، زمینه تخلص و رهایی و خوشحالی خانواده هاشون رو فراهم بفرما. به علی ابن موسی، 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 به علی ابن موسی،
به علی ابن موسی علیهم السلام، به آبروی امام رضا این کشور امام رضا رو تمامیت ارضی، استقلال، خدایا امنیت، ولایت این کشور رو، حفظ این کشور رو از شر دشمنان عنایت بفرما. به محمد ابن علی، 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 به محمد ابن علی علیهم السلام، به آبروی امام جواد، جوانترین ائمه قسمت میدم جوانهامون رو از خطرات فتنه های آخر الزمان حفظ بفرما. به علی ابن محمد، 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 به علی ابن محمد علیهم السلام، به آبروی امام دهم قسمت میدم مظلومان عالم در فلسطین، یمن، سایر بلاد از شر دشمنان محافظت بفرما. بالحسن ابن علی، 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 بالحسن ابن علی علیهم السلام، به آبروی این پدر جوان که در 28 سالگی به شهادت رسید قسمت میدم در ظهور فرزندش قطب عالم امکان تعجیل بفرما. فراز آخر توسل به امام زمانمون ارواحنا فدا. بالحجت، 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 بالحجت عجل الله تعالی فرجه الشریف. این قرآن ها رو دست بگیرید. یبنه، یبنه حسن، یبنه حسن، یبنه طالب خون خدا متا ترانا و نراک. من خیلی این فراز دعای ندبه رو دوست دارم. یعنی امام زمان کی میشه هم تو ما رو ببینیم هم ما شما رو ببینیم. الان که شما ما رو میبینیم ما شما رو نمیبینیم، ولی خیلی دلمون میخواد این ملاقات اتفاق بیفته. متا ترانا و نراک، طالب خون خدا متا ترانا و نراک، یبن مصباح الهدا. شما هم تکرار کنید. متا ترانا و نراک، نیمه های دل شب کنار دیوار بقیع دهم آهسته ندا. متا ترانا و نراک. آجان آرزوی ماست چه شود با تو کنم گریه سر قبر حسین.
میشه یه کربلایی با تو بریم امام زمان؟ چه شود با تو کنم گریه سر قبر حسین، در مزار شهدا متا ترانا و نراک. زخم قلب پسر فاطمه را مرهم نیست، بی ظهورت ابدا متا ترانا و نراک. یبن حسن یبن الحسن، ای منجی دلهای خزان دیده کجایی؟ کی میرسد آن جمعه موعود بیایی؟ آجان عیب از دل ما نیست گرفتار تو هستیم، عیب از کریمان را، عیب از کریمان که برانند گدایی. کجا امشب آقا احیا گرفتی ای زائر تنهایی سحرهای مدینه امام زمان؟ ای زائر تنهای سحرهای مدینه، دل سوخته روضه ام النجبایی. یا اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها. حالا این دستا رو بیارید بالا 7 مرتبه. یا ارحمن یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. بفاطمة و ابیها و بعلها و بنیها و السر المستودع فیها 10 مرتبه. یا الله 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 یا الله. در ظهور آقامون تعجیل بفرما، قلب مقدسش را از ما راضی و خشنود قرار بده، تسلیت ما رو به پیشگاهش ابلاغ بفرما، به آبروی امام زمان آبروی ما رو حفظ کن، فقر و گرانی و تورم و بیهجابی و فساد و طلاق و اعتیاد رو از این کشور امام زمان ریشه‌کن بگردان. خدا همه گناهکارا رو امشب ببخش و بیامرز. خدایا بیماران رو لباس عافیت بپوشان، جانبازان رو صبر و سلامت عنایت بفرما، مظلومان عالم یاری بگردان، شر دشمنان خاص اسرائیل قاصب به خودشون برگردان، خانه به مستاجران نصیب بفرما، فرزند به بی فرزندان عنایت بفرما، همسر به بی همسران نصیب بگردان، زمینه ازدواج دختر و پسرهامون فراهم بفرما، به مقربان درگاهت امور ما رو اصلاح کن، رهبر عظیم و شأنمون محافظت بفرما، اموات گذشتگان شهدا، اموات این جمع، اموات حقیر، والده حقیر، همشون امشب سر سفره امیرالمؤمنین میهمان بگردان،
به مقربان درگاهت قسمت میدم آنی ما رو به خودمون وا مگذار. ذکر ماست دائم الاوقات، بر محمد و آل او صلوات.